به نام خالق هستی کیمیاگر فصل 13. در ابتدا از شما دوستان عزیزم میخوام ما رو از طریق لایک کردن، حمایت و در صورت خوانش کتاب مورد علاقه کامنت و برای انرژی بیشتر ما رو سابسکرایب کنید به امید روزهای خوش آینده. سال 4 نشانه ها تو را ترک می کنند چون نمی خواهی به آنها گوش بسپری. رؤسای قبایل این را می فهمند و از مقام مشاور خلع می شوی. آنگاه بازرگان ثروتمندی می شوی با شترها و مال و تجاره فراوان. اما بقیه روزهای زندگیت را به آوارگی در میان نخلها و صحرا می‌گذرانی و می‌دانی افسانه شخصیت را به انجام نرسانده ای و اکنون دیگر برای آن بسیار دیر است، بی آنکه هیچگاه فهمیده باشی که عشق هیچگاه انسانی را از دنبال کردن افسانه شخصیش باز نمی دارد. اگر چنین شود به خاطر این است که عشق تو عشقی راستین نبوده، عشقی که به زبان جهانی سخن میگوید. کیمیاگر دایره روی شنها را پاک کرد و مار به تندی در میان شنها و سنگها ناپدید شد. جوان به یاد تاجر بلور فروش افتاد که همواره آرزوی رفتن به مکه را داشت و به یاد انگلیسی که در جستجوی یک کیمیاگر بود. زنی را به یاد آورد که به صحرا اعتماد کرده بود و صحرا روزی مردی که آرزوی دوست داشتنش را داشت برایش آورده بود. سوار اسب‌هایشان شدند و این بار جوان بود که دنبال کیمیاگر می رفت. باد سر و صدای واحه را باز با خود می آورد و جوان می کوشید آوای فاطمه را تشخیص بدهد. آن روز به دلیل نبرد کنار چاه نرفته بود، اما امشب در حالی که به ماری درون حلقه می نگریست، سوار غریب با شانه‌ای بر روی شانه درباره عشق و درباره گنجها، درباره دختران صحرا و افسانه شخصیش سخن گفته بود. جوان گفت با شما می آیم و بیدرنگ آرامشی را در قلبش احساس کرد. فردا پیش از طلوع حرکت می کنیم. این تنها پاسخ کیمیاگر بود. جوان سراسر شب بیدار ماند. 2 ساعت پیش از فرارسیدن روز یکی از جوانانی را که در خیمه‌اش می‌خوابید بیدار کرد و از او خواست تا سکونتگاه فاطمه را نشانش بدهد. با هم چادر را ترک کردند و تا آنجا رفتند. در عوض جوان پول کافی برای خریدن یک گوسفند را به او داد. سپس از او خواهش کرد خوابگاه فاطمه را بیابد، بیدارش کند و بگوید جوان منتظرش است. جوان عرب چنین کرد و در ازای آن پول برای خریدن یک گوسفند دیگر را نیز به دست آورد. سپس گفت اکنون تنهایمان بگذار. جوان عرب مغرور از اینکه به مشاور واحد کمک کرده و خوشنود از به دست آوردن پول خرید 2 گوسفند برای خواب به چادرش بازگشت. فاطمه در ورودی خیمه ظاهر شد. برای قدم زدن به میان نخل‌ها رفتند. جوان می‌دانست این کار خلاف سنت است، اما در آن لحظه هیچ اهمیتی نداشت. گفت دارم میروم و میخواهم بدانی برمیگردم و تو را دوست دارم. چون فاطمه به میان حرفش پرید چیزی نگو، دوست داری چون دوست داری. برای عشق ورزیدن هیچ دلیلی وجود ندارد. اما جوان ادامه داد دوستت دارم
چون رویایی دیدم با پادشاهی ملاقات کردم، بلور فروختم، صحرا را پیمودم، قبایل به هم اعلام جنگ کردند و برای یافتن مکان یک کیمیاگر به کنار چاهی آمدم. دوستت دارم، چون سراسر کیهان برای رسیدن من به تو همدست شدند، همدیگر را در بر گرفتند. نخستین بار بود که یکدیگر را لمس می کردند. جوان تکرار کرد برمی گردم. فاطمه گفت پیش از این آرزومندانه به صحرا می نگریستم. اکنون امیدوارانه می نگرم. پدرم روزی رفت اما به سوی مادرم بازگشت و همچنان برمی گردد و دیگر چیزی نگفتند. اندکی در میان نخل‌ها قدم زدند و جوان او را تا در خیمه اش رساند. گفت برمیگردم، همان گونه که پدرت به سوی مادرت برگشت. دید که چشمهای فاطمه سرشار از اشک شد. میگریی دختر؟ گفت من دختر صحرا هستم. چهرهش را پنهان کرد. اما فراتر از هر چیز یک زن هستم. فاطمه به خیمه‌اش رفت. در اندک زمانی خورشید آشکار می شد. با فرارسیدن روز خیمه را ترک می کرد و همان کاری را که سالها تکرار کرده بود می کرد. اما همه چیز دگرگون شده بود. جوان دیگر در واحه نبود و واحه دیگر معنایی را نداشت که لختی پیش داشت. دیگر مکانی با 50,000 نخل و 300 چاه نبود که مسافران پس از سفری دراز شادمانه به آن وارد شوند. از آن روز به بعد واحه برای او مکانی خالی بود. از آن روز به بعد صحرا مهمتر می شد. همواره به آن خواهد نگریست و می کوشید بفهمد جوان در جستجوی گنجش کدام ستاره را دنبال می کند. بوسه هایش را همراه با باد برای او می فرستد به امید اینکه صورت جوان را لمس کند و برای او می گوید که هنوز زنده است، منتظرش است، همچون زنی که منتظر مرد شجاعتش است، مردی که در جستجوی رویاها و گنجهایش است. از آن روز به بعد صحرا تنها یک چیز خواهد بود: انتظار بازگشت او. هنگامی که سواری در میان شنهای صحرا را آغاز کردند، کیمیاگر گفت به آنچه پشت سر گذاشته‌ای نیندیش. همه چیز در روح جهان ثبت شده و برای همیشه در آن میماند. جوان که دوباره به سکوت صحرا عادت کرده بود گفت انسانها بیشتر به بازگشت میاندیشند تا به رفتن. اگر آنچه میابی از ماده ناب ساخته شده باشد هرگز فاسد نمی شود و می توانی بازگردی. اگر همچون انفجار یک ستاره تنها یک لحظه درخشش باشد به هنگام بازگشت چیزی نمیابی، اما انفجار یک ستاره را دیده ای و همین ارزش رنج را دارد. مرد به زبان کیمیاگری سخن می گفت، اما جوان می دانست به فاطمه اشاره می کند. نیندیشیدن به آنچه که پشت سر گذاشته بود آسان نبود. صحرا با منظره هموار یک نواختش همیشه سرشار از رویاها بود. جوان هنوز نخلها، چاهها و چهره محبوبش را می دید. مرد انگلیسی را با آزمایشگاهش می دید و ساربان را که یک استاد بود ولی نمی دانست. اندیشید شاید کیمیاگر هرگز عاشق نشده. کیمیاگر با شاهینش بر روی شانه جلوتر از او می رفت. شاهین زبان صحرا را خوب می دانست و هرگاه باز می ایستاد از شانه کیمیاگر بر می خواست و رد جستجوی غذا
پرواز می کرد. روز اول یک خرگوش آورد. روز دوم 2 پرنده آورد. شبها پتوها را پهن می کردند و آتش نمی افروختند. شبهای صحرا سرد بود. هرچه ماه در آسمان کوچکتر می شد، شبها هم تاریکتر می شد. 1 هفته در سکوت پیش رفتند. تنها درباره احتیاطهای لازم برای اجتناب از رویارویی میان قبایل صحبت می کردند. جنگ ادامه داشت و گاهی باد بوی ملایم شده خون را با خود می آورد. جنگی در همان نزدیکی در گرفته بود و به یاد جوان می آورد که نشانه ها وجود دارند و همواره برای نشان دادن آنچه دیدگاهشان نمی تواند ببیند حاضر هستند. شب 7مین روز سفر کیمیاگر تصمیم گرفت زودتر از معمول اتراق کند. شاهین به جستجوی شکار رفت و کیمیاگر قمقمه آب را بیرون آورد و به جوان تعارف کرد. گفت اکنون به پایان سفر نزدیکیم. تبریک من را به خاطر پیروی از افسانه شخصیت بپذیر. جوان گفت و شما در سکوت راهنمایم می کنید. گمان می کردم آنچه را که می دانم به من می آموزید. در صحرا مدتی با مردی بودم که کتاب‌های کیمیاگری داشت، اما نتوانست به من چیزی بیاموزد. کیمیاگر گفت برای آموختن تنها یک روش وجود دارد: عمل کردن. سفر هر آنچه را که باید می‌دانستی به تو آموخته، فقط یک چیز مانده. جوان می‌خواست بداند که آن چیست، اما کیمیاگر چشمانش را به افق دوخته بود و منتظر بازگشت شاهین بود. چرا شما را کیمیاگر می‌خوانند؟ چون هستم. و کیمیاگران دیگر چه اشتباهی کردند که طلا را جستجو کردند اما نیافتند؟ همسفرش گفت آنها فقط طلا را جستجو می کردند. گنج افسانه شخصیشان را می جستند بی آنکه آرزوی زیستن افسانهشان را داشته باشند. جوان اصرار کرد چه چیز را هنوز نمی دانم، اما کیمیاگر همچنان به افق می نگریست. پس از مدتی شاهین با طعمه‌ای بازگشت. حفره‌ای در زمین کندند و آتشی درونش روشن کردند تا کسی نتواند نور شعله‌ها را ببیند. در حال آماده کردن غذا کیمیاگر گفت من یک کیمیاگر هستم چون یک کیمیاگر هستم. این دانش را از پدرم آموختم که از پدرانشان آموخته بودند و همینطور تا آغاز آفرینش جهان. در آن دوره میشد تمام دانش اکسیر عظیم را روی یک زمرد ساده نوشت، اما انسانها اهمیت چیزهای ساده را ارج نمی گذاشتند و شروع به نوشتن رساله ها، تفسیرها و مقالات فلسفی کردند. نیز گفتند راه را بهتر از دیگران می شناسند، اما کتیبه زمرد تا امروز به زندگی خود ادامه داده. جوان پرسید روی کتیبه زمرد چه نوشته شده؟ کیمیاگر شروع به طراحی روی شنها کرد. 5 دقیقه بیشتر طول نکشید. هنگامی که طراحی می کرد جوان به یاد پادشاه پیر افتاد و به یاد میدانی که در آن با او ملاقات کرده بود. انگار سالهای سال است که از آن رویداد گذشته بود. کیمیاگر نوشتن را به پایان برد و گفت این چیزی است که روی کتیبه زمرد نوشته شده. جوان نزدیک شد و واژه‌های روی شن را خواند. جوان گفت این رمزی است. از کتیبه زمرد ناامید شد. کیمیاگر پاسخ داد نه، به پرواز قرقی ها شبیه است. نمیتوان به سادگی از راه عقل درکش کرد.
کتیبه زمرد گذرگاهی مستقیم به سوی روح جهان است. فرزانگان می‌فهمیدند که جهان طبیعی تنها تصویری روی رونوشتی از فردوس است. حقیقت وجود جهان تضمینی بر وجود جهانی کاملتر است. خداوند آن را آفرید تا انسانها از راه مربیات، آموزش‌های روحانی و شگفتی‌های خرد او را درک کنند. همان چیزی است که آن را عمل می‌نامیم. جوان پرسید: باید کتیبه زمرد را بفهمم. شاید اگر در یک آزمایشگاه کیمیاگری بودی، اکنون برای مطالعه بهترین شیوه درک زمرد لحظه مناسبی بود. اما ما در صحرا هستیم، پس در صحرا غرق شو. صحرا همچون هر چیز دیگری بر روی زمین به کشف جهان کمک می کند. نیازی به درک صحرا نداری، کافی است به یک دانه شن بنگری و تمامی شگفتی های خلقت را در آن ببینی. چگونه باید در صحرا غرق شوم؟ به ندای قلبت گوش کن. بسپر. قلب از همه چیز را می داند، چون روح جهان را می بیند و یک روز نزدش باز می گردد. 2 روز دیگر در سکوت پیش رفتند. کیمیاگر بسیار مراقب بود، چرا که به منطقه نبرد بسیار خشونتباری نزدیک می شدند و جوان در تلاش برای شنیدن ندای قلبش بود. قلب سخت گیری بود. پیش از آن همواره آماده رفتن بود، اما اکنون می‌خواست به هر بهای ممکنی به مقصد برسد. گاهی قلبش زمان درازی به بازگو کردن داستان‌های آشیان درد می‌پرداخت و با سایر موارد با طلوع خورشید در صحرا به وجد می‌آمد و باعث می‌شد جوان در نهان بگرید. قلبش هنگامی که درباره گنج با او صحبت می کرد تندتر می تپید و هنگامی که دیدگان جوان در افق بیکران صحرا غرق می شد آرام می گرفت. اما هرگز خاموش نبود. حتی اگر جوان هیچ کلامی با کیمیاگر رد و بدل نمی کرد. آن روز پس از آنکه اتراق کردند، جوان پرسید: چرا باید به ندای قلبمان گوش بسپریم؟ چون هر جا که قلبت باشد گنجت نیز همانجاست. قلب من بر آشفته است، رویا می بیند، بر آشفته است و شیدای یکی از دختران صحرا از من چیزهایی می‌خواهد و شبها هنگامی که به آن چیزها می‌اندیشم خواب از من می‌رباید. خوب است، قلب تو زنده است، همچنان به آنچه برای گفتن دارد گوش بسپر. 3 روز بعد به چند جنگجو برمیخورند. جنگجویان دیگری را در افق دیدند. قلب جوان آغاز به سخن گفتن درباره ترس کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.